بچه‌های عزیز، امروز هم مقداری وسیله آوردیم واسه مادر بزرگ ببریم بهش تحویل بدیم. چی کار میکنه؟ تارا رو چی کارش کرده؟ سلام مادر بزرگ. سلام علیکم. خوب هستی؟ خوش از سلامت هستین؟ چیکار میکنید؟ خوب هستی؟ ممنون، مرسی، فدات. تارا کجاست؟ تارا رفته دور همسایمون بازی کنه. حوصله‌اش سر رفت برای با دور همسایمون بازی. خب کاری که من مقداری وسیله آوردم واسهتون. دست در نکنه. با هم بیاریمشون. میتونید یا خودم بقیه‌اشو براتون بیارم؟ خیلی ممنون. خواهش میکنم. زحمت کشید. اختیار داری. دست در نکنه، خیلی ممنون. نوش جانتون. قربونه. کبریت نماشتم که چایی هم درست کنم. من میدونستم براتون آوردم. بشورم بیارم شو. چیکار کردی مادر بزرگ؟ قارچان رو خوردیم، فلفل دلمن هم خوردیم، بله. کالباس هم خوردیم. بله.
یه نون لواش. قارچه رو باید سرخ کنی؟ ها باید تفتشون بدم.
صدا گوسفندا میاد مادر بزرگ. ها گله همسایمونه با کوی یا زیر شعله رو یک کمی کم کنی. خیلی کمه. ازش باز برگشت خانم اپراتور بفرمایید غذا بله خیلی خوب شده. دستتون درد نکنه. خیلی خسته شدید. تا من با بچه ها خداحافظی کنم. بعد میام. بچه‌های عزیز شما رو به خدا میسپارم و یه روز دیگه در پناه خدا باشید همگی.